بعد از مدت‌ها سلام به همتون. بیاین با هم دیگه این نخ رو مرتب کنیم. همزمان که دارم اینا رو مرتب میکنم یه سری نکته هم هست که باید بهتون بگم. قبل از هر چیزی یه تشکر بکنم از اینکه همراه من هستین، چه از طریق کامنت یوتیوب چه از طریق دایرکت اینستاگرام با من ارتباط میگیرین و از ویدیوهایی که گذاشتم استقبال میکنین. یه مدت فعالیت کمی داشتم اینجا ولی تمام انرژیمو جمع کردم تا با ویدیوهای آموزشی جدید و خیلی محتوای دیگه برگردم. تو این مدت هم کامنت همتون رو میخوندم، متوجه شدم که چه ویدیوهایی رو بیشتر دوست دارین، چه چیزهای جدیدی رو دوست دارین یاد بگیرین. سعیم میکنم تا جایی که از دستم برمیاد براتون ویدیوهایی که لازم دارین رو بسازم. خب همونطوری که از عنوان این ویدیو متوجه شدین، امروز میخوام برم سراغ کشیدن نقشه. کشیدن نقشه چیزیه که خیلیاتون از من درخواست ویدیوشو کردین و خب میدونم کسی که میبافه دوست داره بتونه هر نقشی که میبینه، هر عکسی که میبینه رو خودش تبدیل به نقشه کنه و خیلی ساده شروع کنه به بافتنش. بریم سراغ آموزش امروزمون. به خاطر درخواستای زیاد شما تصمیم گرفتم پله پله باهاتون کشیدن نقشه رو شروع کنم. این ویدیو اولین قسمت از سری ویدیوهای آموزش کشیدن نقشه میشه. میخوام از ساده ترین حالت با هم شروع کنیم، هر چی نکته هست با هم مرور کنیم تا بتونین هر طرحی که میبینین و یا هر طرحی که تو فکرتون هست و روی گلیم یا فرشتون بتونین پیاده کنین. سعی میکنم این سری ویدیوها رو تا جایی تکمیل کنم که بعدش بتونیم راحت کشیدن نقشه به صورت کامپیوتری هم با هم پیش ببریم. جا داره بگم که منم تو این رشته درس نخوندم، هرچی یاد گرفتم از طریق مطالعه و سرچ کردن بوده. پس منم توی مسیر یادگیری هستم. دوست دارم این مسیر یادگیری رو با شما به اشتراک بذارم و با هم پیش بریم. برای مثال ببینین، من یه عکسی به اینستاگرام دیدم از پترنی که اون پارچه داشت خوشم اومد. نمیدونم پارچه بود یا بافت بود. اومدم چون که میدونستم چه جوری میتونم از روی عکس نقشه رو در بیارم، روی صفحه شطرنجی سعی کردم اون پترنی که دیده بودم رو در بیارم. این پترن چون تکرار شونده بود، من فقط اون تیکه اصلیش رو در آوردم و بعد شروع کردم به بافتش. همونطور که میبینین تونستم گلیمش رو ببافم. شما وقتی که اصول بافت گلیم رو بلد باشین، دیگه کشیدن نقشه براتون خیلی راحت میشه. کاری که ما امروز میخوایم با هم انجام بدیم هم همینه. من امروز شروع میکنم کشیدن نقشه رو. حالا از شکل‌های ابتدایی بهتون یاد میدم. توی ویدیوهای بعدی سعی میکنم بهتون یاد بدم که چجوری وقتی که یه عکسی رو میبینین از روش همون نقشه رو در بیارید. قبل از هر چیزی میخوام بهتون فرق نقشه گلیم و قالی رو نشون بدم. توی قالی بافی خونه‌های شطرنجی ریزتری داریم ولی توی گلیم بافی خونه‌های ما درشت‌ترن. شما اگر که بیاین حالا یه فرش و یه گلیم رو جدا نگاه کنین و بررسی کنین، می‌بینین که گلیمه کلا نقوش ساده‌تری داره، هندسی‌تره، ولی فرشا به خاطر اینکه از گره‌های خیلی ریزتری تشکیل میشن میتونیم به شکلایی که حالا میبافیم تنوع بیشتری بدیم. ولی توی گلیم بافی اکثرا شما نقوش هندسی می‌بینین. حالا نقشه فرشی که من کشیدم هم هندسیه چون من کلا به نقوش هندسی علاقه دارم، ولی خب شما توی نقشه‌های فرش نقوش گل و حیوان و انسانی و اینجور چیزا هم می‌بینید. توی گلیم همین نقوش رو داریم ولی خیلی به صورت بیسیک و هندسی هستن. حالا ما برای شروع کاری به نقشه فرش نداریم. در آینده سعی می‌کنم این سری ویدیوهای کشیدن نقشه رو حالا به فرش و نقشه کامپیوتری هم برسونم، ولی الان ما با ساده ترین حالت نقشه کشیدن کار داریم که میشه نقشه گلیم. اگر سری ویدیوهای آموزش گلیم بافی رو ندیدین، من لینکش رو میذارم این بالا و حتما بریم ببینین، چون توی اون یه سری توضیحاتی دادم راجع به تارهای زیر، تارهای رو، نقشه خوانی که اینا خیلی بهتون کمک میکنه توی کشیدن نقشه. پس بهتره قبلش اون ویدیوها رو دیده باشین تا با یه سری اصطلاحاتی که من حالا ممکنه امروز استفاده کنم آشنا باشین. خب همونطوری که بهتون گفتم، هر یه خونه مربع ما برابر با یه دونه تار زیر و رو روی نقشمون. ببخشید فکر کنم خیلی صداهای جانبی داریم چون اینجا ساختمون سازیه. منم دیگه واقعا نتونستم وقت دیگه رو خالی کنم برای ضبط ویدیو. اگه بخوایم از تک خونه شروع کنیم، خب ببینین هر یه دونه خونه‌ای که ما توی نقشه رنگ میکنیم برابر با یک تار زیر و یک تار رو توی بافتمون. میگم باز اگر که با این نکات آشنایی دارین که هیچ، اگه آشنایی ندارین میتونین این لینکی که براتون این بالا میذارم رو بریم ببینین. آموزش گلیم بافی
کافی هست که همه نکاتی که لازم هست و براتون مرور میکنه. بعد بیاین سراغ کشیدن نقشه. ما نقشمونو از کنار هم گذاشتن همین تک خونه هاست که میکشیم. در اصل اگر که ما بخوایم یک خط افقی داشته باشیم، از کنار هم قرار گرفتن همین تک خونه هاست که اون خط افقی ما به وجود میاد. یا برعکس اگه یه خط عمودی بخوایم ببافیم، از کنار هم گذاشتن همین تک خونه ها به صورت عمودیه که اون خط به دست میاد. حالا من میخوام از همین کشیدن خطا با شما شروع کنم. فرض کنین که ما یه خط افقی میخوایم بکشیم. خب پس میایم چند تا خونه حالا به اون میزانی که میخوایم و رنگ میکنیم تا اون خط افقی به دست بیاد. مثلا الان خط افقی که من میخوام به اندازه 5 تا خونه هست. نکته‌ای که باید بدونین اگر که کار بافت انجام داده باشین اینه که ما خط افقی رو وقتی میخوایم بندازیم توی بافتمون هیچ مشکلی نداره. نخ روی همدیگه میخوابن و هیچ درزی نمیفته توی گلیم کرباس. فرض کنین که الان این دوتا رنگمون حالا یکیه، یه رنگ دیگه میخوام این وسط اضافه کنم. خیلی راحت موقع باف شما میتونین چنین نقشه‌ای رو ببافین. توی کشیدن نقشه وقتی که میخواین خطای عمودی بکشین باید حواستون باشه. ببینین حالا من اینو یک مقدار بلندتر در نظر میگیرم تا بتونم اون مفهوم رو بهتون برسونم. ما اگر که بخوایم همچین چیزی رو ببافیم، حالا فرض کنیم بلندتر باشه و بخوایم امتدادش بدیم. الان این حدودا 6 تا خونه است. مثلا میخوام با 2 رنگ سمت راست و چپش بافته بشه، وسطش هم یه رنگ دیگه باشه. شما اگر که بیاین اینو ببافین، بین رنگاتون توی گلیمی که بافتین درز میفته. اصلا گلیم چاکدار یا گلیم کرباس به همینش معروفه. ببینین توی این گلیمی که من همینجا براتون بافته بودم، میبینین توی خطوط عمودی ما درز میفته بین دوتا رنگامون. حالا فرض کنین که این بخواد بلندتر باشه، پس ما یه درز خیلی بزرگ داریم و ممکنه که حالا کارتون زیاد قشنگ نکنه. حالا برای این یه راهی هست توی نقشه کشیدن که اونو میخوام بهتون بگم. دیگه این به انتخاب خودتون بستگی داره که نقشه‌تون رو چه جوری بکشین که چه جوری بخواید گلیمتون رو ببافین. و اینم همون خطوط افقیه که بهتون گفتم. از کنار هم گذاشتن هر یه دونه خونه اینا رو میتونین بهش برسین و هیچ مشکلی نداره. هیچ درزی هم بینش نمیفته. الان ببینین این اگر که 5 تا خونه است، الان اینجا هم از اینجا بخوام حساب کنم 1 2 3 4 5 تا خونه هم اینجا ما داریم. حالا من چه راهی رو میخوام بهتون بگم. توی کشیدن نقشه برای گلیم بهتر که وقتی خطوط عمودی خیلی بلند دارین بیاین و این الگو رو پیش بگیرین. ببینید الان این خطی هست که من میخوام داشته باشم. میام حالت کوک به اطرافش وصلش میکنم. هم که شما یک خونه برین سمت راست و چپ، یک خونه در میون، یا حتی مثلا حالا بهتون یه مدل میگم مثل بخیه. این باعث میشه که بین دوتا رنگتون یه اتصالی به وجود بیاد. یا میتونین از این خط برای حاشیه گلیمتون استفاده کنین. ببینین الان دیگه من اگر که یک رنگ دیگه ای داشته باشم، کاملا این دوتا رنگ توی هم دیگه میرن، درز بزرگی ایجاد نمیشه که حالا گلیمتون رو بد شکل کنه یا کیفیتش رو بد کنه. حالا مثلا اونورم یه رنگ دیگه اگر داشته باشیم، ببینین تا 2 تا 3 تا خونه هم اوکیه که این درزه به وجود بیاد. ولی وقتی که از یه تعدادی بیشتر میشه این درز، زیاد جالب نمیشه بافتتون. یه مورد دیگه که میتونین دوباره برای این حالت انجام بدین حالت بخیه‌ایه. من یه لینکی توی سایت هامی باش دارم برای شما عزیزانی که دوست دارین من رو به نحوی حمایت کنین. حمایت شما میتونه به صورت لایک، فالو، کامنت باشه که من خیلی هم ازتون ممنونم. همونطوری که اول ویدیو گفتم خیلی به من لطف داشتین توی این زمینه. میتونه معرفی کردن کانال من به دوستانتون باشه و هر طوری که خودتون مایل هستین. ولی خب ازتون میخوام منو توی این مسیری که هستم حمایت کنید تا با انرژی بیشتری بتونم راهم ادامه بدم و محتوای متنوع‌تر و مفیدتری براتون تهیه کنم. اما یه راه جدیدم برای حمایت داریم. شما میتونین در صورت تمایل از طریق لینک هامی باش که براتون توی کپشن میذارم به هر میزان مبلغی که دوست دارین از کانال من حمایت کنید. من دیگه حالا رنگ اطرافش رو نمیکشم، شما خودتون تجسم کنین که دو طرفش حالا رنگ‌های متنوع هسته. شما میخواین یه خط کج داشته باشین. برای داشتن خط کج توی گلیم بافی که حالا خونه های کمتر و درشتری داریم، باید بیایم و خونه ها رو به این صورت کنار هم قرار بدیم. من حالا خیلی دیگه وسواس
به خرج نمیدم توی رنگ کردن این خونه ها که خیلی وقتتون رو نگیرم. ببینین الان این شد یه خط کجی که ما میخوایم توی بافتمون بندازیم. اگر که بخوام اینجا حالا بذارید این خط کج و ساده، حالت سادهش رو این بالا میکشم. حالا همین حالت ساده رو که اون اول براتون کشیدم میخوام به یه فرم دیگه در برم. مثل پله میشه، حالت پلکانی. این برای خطایی هستش که حالا میخواین توی بافتتون یک مقدار ضخیم‌تر و توی چشم‌تر باشه. حالا به همین نسبت شما هر چقدر که مقیاس کارتون بزرگتر باشه، شاید بخواین اصلا گینیم زیر پا ببافین، میتونین اینو همینطوری هی به تعدادش اضافه کنین. یعنی لزومی نداره حالا خطتون دقیقاً پهناش همینقدر باشه. شما از این میزان که کمترینش هست میتونین شروع کنین و هی بهش اضافه کنین. الان من با رنگ‌های دیگه به این اضافه میکنم تا قشنگ متوجه بشین. ببینین این میتونه تا این مقدار هم و حتی بیشتر اضافه بشه و شما هنوز اون فرم کج رو دارین. این دیگه واقعا بستگی به شما داره و اون نقشه‌ای که دارین میبافین. این با هم ببینیم که چه شکلای کوچیکی رو ما میتونیم بکشیم. مثلا با 4 تا خونه من چه شکلایی رو میتونم بکشم که حالا به گل نزدیک باشه، به نقطه نزدیک باشه، به دایره نزدیک باشه. یکی از ساده ترین طرح‌هایی که میتونین بزنین اینه که یه دونه خونه وسط میکشین و 4 طرفه 4 تا خونه اضافه میکنین. این میتونه بهتون شکل گل بده، یه گل هندسی کوچیک. حالا همین گل کوچیکو شما میتونین با توجه به مقیاس گلیمی که دارین میبافین، به مقیاس نقشه‌ای که میخواین طراحی کنین، بزرگترش کنین. این دیگه به خلاقیت شما برمیگرده که چه جوری میخواین این گل بزرگ بشه. مثلا من باشم میام چند تا حالت براش در نظر میگیرم، وسطشو میکشم برای اینکه بهتر متوجه بشین. دوباره من دقیقا همون گل رو میکشم، مثلا رنگ سبزو برمیدارم، میخوام به این گل یکم حجم بدم، میخوام یه گل بزرگتری بکشم. حالا هم میتونین از تلفیق رنگا واقعا استفاده کنین، هم میتونین یک رنگ اینو بکشین. دیگه همه اینا به خلاقیت شما برمیگردن. من الان دارم خونه هایی که بهش اضافه میکنم و رنگی میکشم تا شما قشنگ متوجه بشین که من دارم چی کار میکنم تا این گلی که دارم یه مقدار حجمش بیشتر بشه، فضای بیشتری رو توی نقشه‌ای که دارم میکشم اشغال کنه. من یه عذرخواهی هم بکنم که اینقدر بد دارم رنگ میکنم، چون به خاطر زاویه دوربین من مجبورم که ایستاده این ویدیوها رو بهتون توضیح بدم، یکم نمیتونم خوب رنگ کنم. حالا همینو میخوام یه مقدار دوباره بزرگتر بکنم. ببینین میام اینجا میکشم، وسطش با 4 تا خونه شروع میکنم. میتونم یه جاهایی براش یه اتصالایی در نظر بگیرم. تنها نکته‌ای که باید حواستون بهش باشه اینه که اون خونه هایی که دارین بهش اضافه میکنین تا حالا حجم طرحی که میخواین زیاد بشه، جوری نباشه که از فرم چیزی که میخواین شما رو دور کنه. مثلا این من دارم سعی میکنم اون فرم گلی که میخوام رو داشته باشه، خارج نشه از اون شکل گل. لازمه که بگم ما الان داریم کشیدن نقشه برای گلیم رو با هم تمرین میکنیم. توی فرش یه مقدار چون که جزئیات بیشتری میتونیم داشته باشیم، طراحی فرق میکنه، اصولی تر میشه. و من دارم خیلی ابتدایی خیلی چیزایی که یاد گرفتم بهتون میگم. این هم یادتون باشه که منم تو این رشته تحصیل نکردم، همه اینا چیزایی هست که تجربی بهش رسیدم. خب حالا این میبینیم که اصلا شاید اون چیزی که من تو ذهنم بود نشد. خب میام حالا با این خونه ها با بیشتر بازی میکنم. میبینم که اگر که من بیام اینو بهش اضافه کنم شاید فرم قشنگتری از گل بگیره. شما باید همینطوری بازی کنین با خونه ها، اگه لازمه پاک کنین خونه هایی که خوب نیستن و تا بالاخره به یه شکل مطلوبی که دوست دارین برسین. شما میخواین چیزی که تو ذهن خودتون هست رو خلق کنین. اگر که نقشه های آماده میخواستین که خوب میرین و تهیه میکنین. این شد حالا گلی که تو ذهن من اومد. حالا شاید شما بتونین با رنگ های دیگه‌ای که میخواین بهش اضافه کنین این گل رو خوشگل‌ترش کنین. حالا چند تا شکل کوچولو دیگه مثل اینم براتون میکشم که حالا میتونین توی حاشیه توی متن نقشه‌تون ازشون استفاده کنین. همین پایین میکشم یکی یه به علاوه ساده است که اینم از 5 تا خونه کنار هم تشکیل شده. یکی دیگه هم هستش دقیقا همین شکله ولی وسطش خالیه. اینکه چجوری اینا رو بخوایم ببافینم دقیقا توی هم ویدیوهایی که بهتون گفتم، آموزش گلیم بافی که چند تا قسمت داره، توضیح دادم که تک خونه ها رو چجوری ببافین،
چون این گلا هم همه این کوچیکا به کمک بافت تک خونه هن که شکل میگیرن. یه چیز دیگه هم که یهو فکرم رسید، ببینین میخوام که ذهنتون باز باشه، یعنی با اضافه کردن یه چند تا گوشه به همین نقشه میتونین پرکارتر و قشنگترش کنین. خودتون اصلا محدود نکنین که حالا حتما باید با مثلا یه تعداد خاصی خونه یه نقشی رو بکشین. حالا این میتونه اینجا هم داشته باشه، میتونه اینجا یه دونه داشته باشه، اینا همه به سلیقه شما برمیگرده. میتونه حالا مثلا یه مدلش اینجوری باشه، یعنی مثلا هر 4 تاش به این شکل باشه، هر 4 تا برگش میتونه هر 4 تاش به این شکل باشه، یا ساده باشه، یا فقط یه دونه خونه داشته باشه از اون یکی رنگ. خیلی کارا شما میتونین انجام بدین. یه خونه داشته باشه یا میتونه اصلا اینطوری باشه. همه اینا واقعا به شما بستگی داره. خب من میخواستم براتون شکل لوزی حالا از کوچیک تا بزرگ رو بکشم، مثلث رو بکشم، حاشیه بکشم، ولی حس میکنم این ویدیو خیلی دیگه داره طولانی میشه. برای همین به نظرم این قسمت رو همینجا تمومش میکنم تا شما هم یه مقداری حالا تمرین داشته باشین، همین شکلایی که گفتم رو تمرین کنین. اگه میتونین روی یه دار کوچیک برای خودتون چله کشی کنین و ببافین. سعی میکنم قسمت بعدی رو زودتر ضبطش کنم، توش هم مثلث رو توضیح بدم، هم لوزی، نقشایی که میتونین توی حاشیه داشته باشین و حالا چیزایی که به ذهنم میاد میتونه براتون مفید باشه. یه نکته هم که شاید برای خیلیاتون سوال باشه اینه که اگر خواستین چله کشی بکنین و حالا همین نقشه کوچیکم ببافین، چله کشیتون جوری باشه که مثلا حدوداً برای هر خونه تقریبا از نیم سانت تا 1 سانت، یعنی بین نیم تا 1 سانت فاصله داشته باشین. همه اینا رو توی نکات چله کشی که توضیح دادم لینکشو میذارم این بالا که ببینید. اگر احیانا سوالی دارین اونجا رفع میشه براتون. خیلی ممنونم که توی این ویدیو هم همراه من بودید. یادتون نره که اگر منو هنوز دنبال نکردین توی یوتیوب و اینستاگرام حتما همین الان این کار رو انجام بدین. لایک و کامنت هم که یادتون نره. مرسی، خدافظ.